سلام بچه‌ها، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو قراره که با هم طریقه درست کردن یکی از عروسکای bt21 BTS رو یاد بگیریم که همونطور که می‌بینید عروسک تاتا تهیونگ هستش. پس بزنید بریم. مثل همیشه با پلیلیست آهنگای مورد علاقه‌مون شروع می‌کنیم. رنگ قرمز رو از بین پارچه‌ها برمی‌دارم. من از مخمل استفاده کردم. شما می‌تونید از خز هم استفاده کنید، اما مخمل نرم‌تره. یه نخ کلوف نیاز داریم، یه قیچی بزرگ، چسب رازی و یه سوزن بزرگ. آخرین باری که از سوزن کوچیک استفاده کردم همچین چیزی شد. و تعدادی هم سوزن تهیه. از نخ گلدوزی هم میتونید استفاده کنید. پشم شیشه هم به مقدار خیلی زیاد نیاز داریم. الگوی عروسک همونطور که میبینید به شکل قلب هستش. من ارتفاعش رو 29 سانتی متر در نظر گرفتم. حالا شما میتونید که اینو کمتر بیشترش کنید. و اینکه گوشاش با هم دیگه هم اندازه نیستن. یکی از گوشا 3 سانتی متر، از اون یکی کمتره. حواستون باشه که یه اندازه نباشن. من همیشه عادت دارم برای اینکه اندازه حالا اون چیزی که میخوام درست کنم دقیق در بیاد، با چسب رازی روی خود پارچه میچسبونم و بعد با خودکار اندازه‌اش رو میکشم که راحت قیچیش بکنم بعدن. اما حواستون باشه که زیاد چسب رازی نزنید.
تازه تمومش کردم 6:30 صبح. تازه تمومش کردم. اینجا هم تمیز کردم. تقریبا پر شد. از این پرزا هم نخریزه است. این پلاستیکم پر آشغال شد.